تو این ویدیو قراره هم یاد بگیرید چجوری این ساعت رو بسازید، همین که بهتون چه هدیه بدم. 20 تا بردش رو هدیه بدم، به 2 نفرم بردش رو با قطعات هدیه بدم. خب پس بزن بریم دیگه. کدنیک. سلام، به صدای پروفسور کدنیک گوش میدید و اینجا مجله آموزشی کدنیکه. قاعدتا همتون دوست دارید که یک ساعت جذاب داشته باشید تو اتاقتون. دوست دارید ساعتتون سبز باشه، صورتی باشه، آبی باشه، قرمز باشه، نارنجی باشه یا هر رنگی دیگه ای. درسته؟ دوست دارید چه رنگی باشه؟ رنگی که دوست دارید داخل کامنت ها برام بنویسید. اما من قراره بهتون ساخت ساعتی رو توضیح بدم که هر رنگی اگه LEDش وجود داشته باشه ساعتش هم میتونید داشته باشید. از وقتی که این ساعت رو ساختم و توی ویدیوها استفادهش کردم نزدیک 2000 تا کامنت اومد که اینو چجوری ساختی و می‌خوایم بسازیمش و اینها. منم گفتم چشم، به همتون گفتم یه روزی میسازم و الانم ساختم. قرار بود بخش بهتون آموزش بدم که خودتون طاقت نداشتید. منم توی اولین ویدیو قرن تصمیم گرفتم آموزش این ساعت رو براتون بذارم. همین اول بهتون توضیح بدم که فایل این ساعت توی کانال تلگرام کدنیک است. اگه توی یوتیوب ویدیو رو میبینید که داخل دیسکریپشن براتون لینکش رو گذاشتم. توی یوتیوب که داری میبینی سابسکرایب رو بزن، زنگوله بغلش رو بزن، یه کامنت انگلیسی معنادارم برام بذار. ممنونم. اگه توی اینستاگرام هم میبینی که این آیدیشه @کدنیک، اینو بزنید برید اون فایل رو دانلودش کنید. بعد از اینکه فایل رو دانلود کردید توی فایل فشرده 3 تا پوشه اصلی است. PCB پروژکت که فایل PCB و شماتیک و اینها توشه، پوشه کد که فایل سورس اصلی توشه که کدمون به زبان بیسیک توی بسکامه، و فایل داکیومنت که عکسای برد و توضیحات لازمش توشه. از پوشه اول شروع میکنم به توضیح دادن. PC پروژکت رو که باز میکنید یه فایل PC پروژکته که پروژه PCB مونه، یه فایل شماتیکه که شماتیک کلی PCB ماست، یه فایل مین توش هست که برد اصلی ماست و یه فایل سگمنت که روی مین میشینه. پس تا اینجا 2 تا PCB ما در واقع داریم. یه PCB مین ماست که هسته اصلی اینا توشه، یه بردم سگمنته که اون سگمنت میاد روش میشینه. حالا بریم بخش به بخش توضیح بدم که مینش چی و داستانش چی و اینا. توی تمام آموزش هایی که از من دیدید اگه نکته‌ای از مونتاژ بوده قاعدتا بهتون گفتم که 1. از بخش تغذیه شروع کنید به مونتاژ کردن. 2. از قطعات کم ارتفاع‌تر شروع کنید. این برد تلفیقی، یعنی هم قطعات THD توش هست هم قطعات SMD. من قبلا براتون آموزش مونتاژ کردن بردهای THD رو گذاشتم. در مورد SMD هم بعد از این ویدیو براتون میذارم. ولی خب چیزی پیچیده‌ای نداره. پس من از بخش تغذیه شروع میکنم به مونتاژ کردن. همزمان با تصاویری که موقع مونتاژ میبینید من بهتون توضیح میدم که اصلا این بخش شماتیکش چیه. توی بخش تغذیه اگه ویدیو رگولاتورهای خطی من دیده باشید می‌بینید که از 2 تا رگولاتور خطی استفاده شده، 7809 و 7805 که یک ورودی 12 ولت از جک پاور ما میاد، بعد میره داخل رگولاتور 7809 ما که 9 ولته و بعد از خروجی اون از 7805 استفاده شده. مستقیم میشد از 7805 استفاده کنیم. منتها چون ولتاژ ورودی ما 12 ولته یه مقدار داغ میکنه، بنابراین یه رگولاتور 7809 یا یه ولتاژ بالاتری قبلش میذاریم که اول به 9 ولت برسه، بعد 9 ولت بره تو رگولاتور 5 ولت ما تا داغ نکنه. توی مسیر جک تا رگولاتور اول هم یه دیود گذاشتم که اگه ولتاژو برعکس دادید جریان عبور نکنه. در مورد رگولاتورهای خطی مفصل خیلی توضیح دادم. اینجا یا اینجا میتونید کلیک کنید برید ویدیو کاملش رو ببینید. بعد از اینکه بخش تغذیه‌مو مونتاژ کردم یه ولتاژ 12 ولت تنظیم میکنم و بهش تغذیه میدم. حالا با آداپتور یا با منبع تغذیه تفاوتی نداره. یه LED گذاشتم اونجا که نمایشگر اینه که تغذیه‌مون درست مونتاژ شده. اگه اون روشن شد یعنی همه چی اوکیه. خب قرار شد بخش به بخش توضیح بدم دیگه. بخش بعدی فوتوسله. یه فوتوسل طراحی کردم که اگه نور محیط کم بشه یه نوری رو روشن کنه، یه ولتاژی بده حالا یه LED روشن بشه. در واقع این کارو با اپ امپ انجام میدم که توی مود مقایسه‌ای هست. تنظیم حساسیتش با یه دونه پتانسیومتر 10 کیلو انجام میشه. اگه اونو تغییر بدید میتونید حساسیتش رو
تنظیم کنید که مثلا نور به چه حدی برسه اون روشن بشه. IC آپ امپی هم که استفاده کردم LM358 که تو خودش دو تا آپ امپ داره. من از یه دونهش استفاده کردم. یه دونه پینیدر ستایی اینجا گذاشتم که اگه شما این دو تا رو جامپر کنید الیدیتون مستقیم روشن میشه و اگه این دو تا رو جامپر کنید الیدیتون با همون فوتوسل تنظیم میشه که دیگه حالا توی یک کلید هم براش بذارید از این کلید چکشی یا با اون تنظیمش کنید. بخش مهم بعدی بخش بازرشه. یعنی شما یه بلندگویی داری که وقتی میری تو منو یه همچین حالتی داره و میتونید تنظیمش کنید که من از بازر 12 ولت استفاده کردم. برای درایو کردنش هم از یه دونه ترانزیستور C945 استفاده کردم. تمامی ترانزیستورهایی که تو این مدار استفاده شده C945. کار اصلی رو تو این ساعت IC ساعت میکنه یا IC کلاک میکنه که اینجا من از DS1307 استفاده کردم. پروتکل ارتباطی DS1307 با میکرو I2C به همین راحتی. و برای اینکه دو تا LED وسط چشمکزن رو داشته باشم از خروجی DS1307 که هر یک ثانیه پالس میده یه دونه ترانزیستور وصل کردم و وصلش کردم به بورد سگمنت اصلی. گفتم DS1307 به میکرو وصل میشه. حالا میکرو ما چیه؟ پردازنده اصلی این بورد یا مین ما از خانواده AVR و 80 مگا 8 در واقع بهش میگیم 8 مگا 8. کدی که براش نوشته شده به زبان بیسیک و توی کامپایلر بسکامه. من کد اصلا براتون توضیح نمیدم چون توضیحاتش رو کامنت کردم. میتونید توی کد برید ببینید. بخش به بخش انگلیش کامنت شده. فقط من اینجا کد هگزش رو میریزم روی میکرو و میذارمش گوشه که انتهای کار میذاریمش روی سوکت آیسی دیپ 28. توی آموزش و مونتاژ کامل در مورد این سوکت آیسی و اینا توضیح دادم. اما برای نویز میکرو و اینها خازن 100 نانو گذاشتم که امری طبیعیه و برای پای ریستش هم مقاومت پولاب گذاشتم که در مورد مقاومت پول دارم قبلا ویدیو ساختم اونم ببینید دیگه چقدر ساجست بدم بهتون. پروگرامر من زیف داره، یعنی میکرو رو میذاری روش این سوکت رو میبندی پروگرام میشه. ولی سری پروگرامرها هست که USB ان کلا، یعنی کلا اینقدره اصلا جایی نداره. برای اینکه با اونم بتونید بوردتون رو پروگرام کنید من پین هدر 5 تایی گذاشتم که پای میسو و موسی و اینها همه روش هست. میتونید از اون طریق هم پروگرام کنید. و اما اصلی ترین بخش رو توی این بورد مین درایو کردن اون سگمنتمون داره. در واقع ما از 7 سگمنت استفاده نکردیم که LED ها رو کنار هم دیگه چیدیم تا شبیه 7 سگمنت بشه. برای درایو کردن 7 سگمنت دو تا کار انجام دادم. یکی این که پایه های کام رو با ترانزیستور امو C945 به پایه کام دادم. دومین کاری که انجام دادم پایه های ABCD و اینهاست که اونا رو هم با یه دونه IC بافر راه اندازی کردم. مدل این IC هم ULN 2003 است. نکته جالب اینجاست که شما میتونید با تغییر مقاومتایی که به ULN 2003 وصل شده نور LED تون رو کم و زیاد کنید. برای مثال من اصلا مقاومتی نذاشتم چون نور زیاد می‌خواستم، اصلا مقاومتی نذاشتم. اما میتونید مثلا مقاومت 220 اوم بذارید، 47 اوم بذارید که این نور به مراتب کم و کمتر بشه یا کلا نذارید و بیشتر بشه نور. همین کارو عیناً برای دو تا LED چشمکزن وسط سگمنت هم میتونید انجام بدید. منتها باید R17 رو تغییر بدید. امیدوارم چیزی یادم نرفته باشه ولی فکر کنم بورد مینمون مونتاژش تموم شد. حالا کافی فقط میکرو رو بذاریم روش رو بذاریمش یه گوشه. بریم سراغ بورد سگمنتمون. بورد سگمنت یه نکته خیلی مهم داره. اونم اینه که شما LED 3 میل و 5 میل میتونید بذارید مونتاژ کنید دیگه. LED 3 میل که خوراکه. LED صورتی رو مشاهده میکنید شما که 3 میله. اما LED 5 میل که این آبیه باشه دهن منو سرویس کرد. در واقع 5 میل نبود، بیشتر از 5 میل بود. طراحی من جوری انجام شده که شما LED 5 میل میذاری روش میشینه و تموم میشه. ولی خب اینا بیشتر از 5 میل بود. برای همین تک تکشو گذاشتم روی درل شارژی و با سماده زدم. یعنی 86 تا LED رو من تک به تک سماده زدم. که ضرب در دوش میکنین چون LED قرمزم 5 میله. یعنی 86 ضرب در 2 6 تا 12 تا 2 8 تا 16 تا 160 تا 12 172 تا LED من مونتاژ کردم. یعنی تک تک این LED ها رو من سماده زدم بعد مونتاژ کردم. ای خدا چرا لایک نمی کنی پس؟ لایک کن داخل کامنت ها رو بنویس که تاریخ قرعه کشی کیه. منم در جوابش برات می نویسم کیه که این بردها رو قرار بهتون بدم. انتهای ویدیو هم توضیح میدم که داستان قرعه کشی چیه و اینا. پس بریم سراغ ادامه ویدیو. بعد اینکه LED هاتون رو تک تک مونتاژ کردید حالا بخش روتاری میرسه. در مورد روتاری هم خیلی قبلا بهتون توضیح دادم، اونم میتونید برید ببینید. بعد اینکه روتاری هم مونتاژ کردید کار تمومه. اما نکته جالب اینجاست که شما باید دو تا پین هدر داشته باشید، یکی بلند و یکی کوتاه. اون کوتاه مادگیه که میتونید یا روی سگمنت بزنید که من پیشنهاد نمیکنم یا روی مین بزنید که من پیشنهاد میکنم. یعنی پین هدر مادگی روی مین بوردتون بزنید، بعدش پین هدر نریه که بیشتر از 5 سانت
باشه رو روی سگمنتتون میذارید تا اینطوری برد روی همدیگه راحت بشینه. و بعد از اینکه روی همدیگه نشستم دیگه یه تغذیه میدید و کار تمومه دیگه. به همین راحتی که در انواع اقسام و رنگ‌ها میتونید اینو مونتاژش کنید. و اما داستان قرعه کشی چیه؟ اول قرعه کشی یوتیوب رو توضیح میدم. داخل یوتیوب زیر پست کامنت بذارید، کامنت انگلیسی معنادار. بعد از بین کامنت ها قرعه کشی میکنم، به 10 نفر بردش رو هدیه میدم، به 1 نفرم برد رو همراه با قطعات هدیه میدم. این از این مال یوتیوب. تو این اینستاگرام من به 10 نفر از بین کامنت ها قرار برد هدیه بدم، اما اون 1 نفری که اینجا برد و با قطعاتش هدیه میگیره از بین کامنت ها نیست، از بین کسایی که این ویدیو رو استوری میکنن و کدنیکو منشن میکنن. لازم به ذکره که هم منو باید فالو داشته باشید، هم حامی مالی این ویدیو کاراپی سی بی رو. من دیگه توضیح خاصی نمیبینم. کلام پایانی. مرور زمان باعث میشه که اشتباهاتمون رو فراموش کنیم. بعضی که اشتباهاتمون رو فراموش کردیم، گاه گداری اگه یادمون بیاد بهش میخندیم. بعضی که بهش میخندیم دست کم میگیریمش، و بعضی که دست کم گرفتیمش تکرارش میکنیم. حالا چیکار کنیم که تکرارش نکنیم؟ اینه که ازش درس بگیریم، بهش بخندیم ولی خب ازش درس هم بگیریم دیگه. ها؟ خیلی مخلصتونم. خدا نگهدار.